اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض الملك القدوس العزیز الحکیم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است تسبیح الله میگویند. الله که فرمانروا، پاک، پیروزمند، حکیم است. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. او کسی است که در میان درس ناخواندگان رسولی از خودشان برانگیخت که آیاتش را بر آنها می‌خواند و آنها را پاک و تزکیه می‌کند و به آنان کتاب و حکمت می‌آموزد و اگرچه پیش از این در گمراهی آشکار بودند. و آخرین منهم لما يلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم. و نیز این پیام بر گروه دیگری از آنان برانگیخته شده که هنوز به آنها نپیوسته اند و او پیروزمند حکیم است. ذلك فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم. این فضل الله است که آن را به هر کس که بخواهد میبخشد و الله دارای فضل عظیم است. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل کسانی که به تورات مکلف شدند آنگاه برنداشتند آن را همچون خری است که کتاب‌هایی را حمل می‌کند اما از آن چیزی نمی‌فهمد. چه بد است مثل گروهی که آیات الله را تکذیب کردند و الله گروه ستمکاران را هدایت نمی‌کند. قل یا ایها الذین هادوا ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. ای پیامبر بگو، ای کسانی که یهودی شدید، اگر گمان دارید که تنها شما دوستان الله هستید نه مردم دیگر، پس آرزوی مرگ کنید اگر راست میگویید. ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم والله علیم بالظالمین. ولی آنها به خاطر آنچه از پیش فرستاده اند هرگز آن آرزو را نخواهند کرد و الله ستمکاران را خوب میشناسد. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ای پیامبر بگو، بیگمان آن مرگی که از آن فرار می کنید یقیناً به شما خواهد رسید، سپس به سوی الله آن دانای غیب و آشکار بازگردانده می شوید. آنگاه شما را از آنچه انجام می دادید خبر می دهد. یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البیع ذلكم خیر لكم إن كنتم
كنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که در روز جمعه برای نماز از آن گفته شد به سوی نماز و ذکر الله بشتابید و خرید و فروش را رها کنید، اگر بدانید این برای شما بهتر است. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. پس هنگامی که نماز پایان یافت برای کسب رزق و روزی در زمین پراکنده شوید و از فضل الله طلب کنید و الله را بسیار یاد کنید تا رستگار شوید. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. و ای پیامبر، برخی از این مردم هنگامی که تجارتی یا سرگرمی را ببینند به سوی آن پراکنده می شوند و تو را ایستاده بر منبر رها می کنند. بگو آنچه در نزد الله است بهتر از سرگرمی و تجارت است و الله بهترین روزی دهندگان است.